شیخ یونس اگر اشتباه نکنم رئیس مرکز تبلیغ در فرانسه است. یک سفری آمد به قطر. در قطر ازش خواستن یه سخنرانی بکنه برای مردم. یک مثال زد حالت مسلمان و واقعیت مسلمان و گفت مسلمان امروز به یک سواره میماند که سوار ماشین آخرین سیستمه، تو جاده آسفالت و اتوبان استاندارد داره حرکت میکنه، ماشین کلردار، شیشه رو بالا کشیده، ضبط صوتش هم خیلی عالیه، بدون پارازیت، نوار موسیقی هم صداشو بلند، کاندیشنش هم شغال، زن و بچهش هم کنارش نشستن، شیشه رو بالا کشیده، خودش هم آوازخوانی میکنه همراه نوار، پارو گاز گذاشته، هوای خنک داره میره. هی میره تو جاده، یک دفعه میبینه سر جاده یک نفر ایستاده دست میزنه، قف، بیست، شیشه رو پایین میکشه، احوال پرسی میکنه. اون کسی که سر جاده ایستاده دست زده به صاحب ماشین میگه خذنی معک، نمیشه منو سوار کنید با خودت تو راه ایستادم سر جاده، منو با خودت سوار کن. میگه من انت، تو کی هستید؟ میگه انا ریال، من ریالم، چون قطر ریال داره دیگه، انا ریال قطری. ماشاءالله ریال، ارکب، بیا سوار شو. ریال سوار شد، کم کم داره شنگول میشه، شیشه رو بالا کشید، خیلی خوشحاله، همجور میره آواز میخونه جلوتر، یه نفر دیگه ایستاده دست میزنه قف، شیشه پایین میکشه، میگه خذنی معک، نمیشه منو با خودت بگیری سوار ماشینت کنی؟ میگه من انت، تو کی هستی دیگه؟ میگه انا دلار، من دلارم. ماشاءالله دلار. ریال آمد خوشحال شدیم، حالا خود دلار دیگه خودت میدونی دلار چقدر قیمتشه. دلار هم سوار شد، شیشه رو میکشه بالا، حالا دیگه فول به اوج رسیده دیگه، داره آواز میکنه، ویراج میده، نیم کلاچ میکنه، نمیدونه چه کار بکنه. رفت جلوتر، یه نفر ایستاده دست زد قف، شیشه رو پایین کشید، گفت خذنی معک، منو با خودت سوار کن. گفت من انت، تو کی هستی؟ گفت انا دنیا، من دنیا هستم، همه چی توبه، من کل دنیا با همه زرق و برقش آمدم به سوی تو، منو تحویل میگیری؟ آقا من کیم که سرکارخانه به دنیا رو تحویل نگیرم؟ شما با این همه آرایش و این همه زیورالات و این کمربند طلا، خودش دنیای ارزش داره. نگاه کرد که جا نیست تو ماشین، به زن و بچهش گفت برید صندوق عقب، خانم دنیا میخواد کنار دستم بنشینه، بغل دستم. بفرما خانم. حالا خانم دنیا نشسته کنار دستش، این عطر و آدکلونش دیوانش میکنه، این سر و صدای طلاش هم دیگه، از اون طرف هم پشت سرش آقای ریال و آقای دلار هم نشستن، زن و بچه دیگه بیارزه شدن، خفه تو صندوق عقب. رفت جلوتر که یه نفر دیگه ایستاده، نفر چندمه؟ حواستون جمعه؟ نفر چندمه؟ بچه ها فقط جواب بدن، نفر چندمه؟ نفر اول کی بود؟ آفرین، مال خودشه. نفر دوم کی بود؟ دیگه نمیدم، خیلی زرنگی، عالم میشه، این یه کاری میشه انشاءالله، حواسش خوب جمعه. نفر سوم کی بود؟ دنیا. نفر چهارم کیه؟ نمیدونم. نفر چهارم دست زد، گفت قف، ایستاد، شیشه رو پایین کشید، هر چی فکر کرد دیگه چی تو دنیا هست که نفر چهارم باشه به ذهنش نرسید. بعد گفت که ببخشید میشه شیشه رو پایین بکشید؟ شیشه رو پایین کشید. نفر چهارم گفت خذنی معک، میشه منو با خودت بگیری تو ماشین؟ گفت شما؟ گفت انا دین، من دین اسلام هستم، من دینم، دین خدا. یه نگاه تند و تیزی بهش کرد، گفت ظرفیت تکمیل جا نداریم. عجب.
من خیلی خوبم، من اذیتت نمی کنم، اگه ماشینت خراب شد هول میدم، کمکت میکنم، از من بدی نمیبینی، خواهش میکنم منو سوار کن. گفت آقا میگه تو حرف حالید نمیشه، کرید. میگم جا ندارم، رو کلم بذارم؟ خب جلو که نمیشه گذاشت، این خانم نامحرمه، عقبم که جا تنگ میشه. آقای دلار و آقای ریال نشسته صندوق عقبم که زن بچه دیگه نمیشه که. هر چی التماسش کرد گفت ظرفیت تکمیل و هر حالید نمیشه. شیشه رو بالا کشید و بعد گفت پشمالو ریشی نگاه بکن. پشمالو ریشی مزخرف دین. برو بابا دوره دین سر شده. یه نیم کلاچ هم کرد، گرد و خاک بهش داد و قربونت. اینا کمک میکنن به منا، یعنی همیشه شنونده کمک میکنه به سخنران که به وجه بیاد. و رفت. معلومه که خانوادهشون براشون داستانهای خوبی میکشن دیگه. داستان چکمچکا برای بچه ها نکشید شبا. داستان اون بیبری و غول و نمیدونم فلانو اینا رو نگید. داستان پیامبران برای بچه ها بگید. داستان قرآنی، دیو میاد، عقرب میاد، اژدها میاد، فلان. اینا داستانهای دروغ که بچه رو لالایی بکنن. نه، داستان پیامبران بکشید تا بچه هایی که خوابن بیدار بشن، نخوابن، تا خواب از دشمنان بگیرن. دین آزرده شد و سوارش نکرد. ظاهرا که به دین نیاز نداشت. اون چیزی که نیازش بود سوار کرد. ماشین که داشت، موسیقی که داشت، کولر که نیاز داشت. شما هم که گفتیم برکه میخوایم، حتما آب و خنک هم تو ماشینش بود. دقت بکنید. دلار هم که نیازش بود سوار شد، ریال هم سوارش بود، دنیا هم بود، زن و بچه‌ش هم بود. دیگه چی میخواد؟ دیگه چیزی نیست تو دنیا که به طلبه. حالا دیگه شنگوله، گاه وقتی مسخره از دین میکنه، حالا به دلار و دنیا میگه خوب کنفش کردم. نه، اینا ملا خیلی پر رو هستن، ولی ما امروز کنف نشدیم. یه نفر رو کنف کردیم اینجا. اون کی بود؟ شیطان. شیطان امروز کنف شد تو روستای شما. هر کاری کرد شیطان که این برنامه برگزار نشه شد. الان بیرونه، اونجا داره خودشو به زمین میزنه. نشد که بساطشون رو به هم بریزن. حالا داره آواز میخونه، دیوانه شده، هذیان میگه، همینجور پا رو گاز. 180 تا داره میره، 200 تا داره میره. یک دفعه دید که یک قوی الهیکلی ایستاده سر جاده وسط راه، یه چیزی دستشه. ایست. این دیگه نمیگه ایست خذنی معک، ایست قف. با قدرت میگه، خیلی هم قویه. ترمز زد، ایستاد. شیشه رو بکش پایین. شیشه رو پایین کشید. گفت اینا که سوارن. گفت آقا کی باشه؟ درست صحبت کن. خوب دقت بکنی. آقا کی باشه؟ درست صحبت کن. اینا کی باشن چیه؟ گفت منو نمیشناسی کیم؟ گفت هر کسی باشه برای خودتی. صدات بیار پایین. دست جیبش کرد، کارت در آورد. رو کارتش نوشته بود ازرائیل ملک الموت. ببخشید قربان، ببخشید، شرمنده. من اولین بار بود شما رو ملاقات میکردم، به جا نیاوردم. بعد تو ماشین این طرف اون طرف نگاه کرد. گفت ببخشید قربان، دنبال چیزی میگردید؟ گفت دنبال دین میگردم. دین کجاست؟ تو ماشین تو دین نیست؟ دین نیاوردی؟ ببخشید قربان، دین سر جاده بود، ایستاده بود. منم رد شدم، دست زد، سلام کردم، جواب سلامش دادم. گفت که منو برسون. گفتم فعلا الان جا تنگه، من مسافرها رو خالی میکنم به خاطر که به تو فشار نیاد. شما زیر این درخت بیستی، من سریع برمیگردم دنبالت. اگه اجازه بفرمی قربان اینا رو پیاده بکنم برم دنبال دین. گفت وقت تمامه، لازم نکرده دین بیارید. اجل تو رسیده، خدا منو مأمور کرده که بدون دین قبض روحت بکنم.
دلار داری، ریال داری، دنیا داری، زن داری، بچه داری، ماشین داری، هوای خنک داری، کولر داری، آب یخ دارید، موسیقی دارید، ماشین آخرین سیستم دارید، شهرت دارید، پول دارید، همه چی دارید، ولی دین نیست تو ماشینت، همراهت نیست، اجلت رسیده، من مجبورم که بدون دین قبض روحت بکنم. هرچی التماسش کرد گفت فایده نداره. دین نیاز ماست، همه چی درست میشه.